به نام خدا. با سلام و درود گرم خدمت شما عزیزان بیننده و آرزوی پیروزی نهایی دلاوران مسلمانمون در جبهه‌های نبرد نور علیه ظلمت. پروبالت زیبا و قشنگ نیست بالاتر از سیاهی رنگ. کمتر کسی که در دوران ابتدایی این شعر رو نخونده باشه. شعری که روباه پنیر زاغ رو با حیله از دستش گرفت. قصه نوستالژی کودکانه دهه 60 فقط به خانواده آقای هاشمی و مارپله و کارت‌های فوتبالیست ها محدود نمیشه، بلکه کمتر دهه 60یه که از خطکش‌های متحرک ذوق‌مرگ نشده باشه. عروسکا کجایین مادر بزرگ، هادی هدا بیاین. میکرو و سگا هم که دیگه اوج آرزوها بودن و البته اگر پول پدر نمیرسید باید به گیم دستی ها قناعت میکردیم. اون موقع ها که تلویزیون کلاً 2 تا کانال داشت، کنداکتور برنامه‌های تلویزیون رو باید از دل روزنامه‌ها در می آوردیم. روزایی که انتظار برای دیدن فیلم سینمایی 100 بار تکراری پنجشنبه‌های شبکه 1 از مهمترین انتظارها بود. آرام خستگیمون در رفت. شخصیت چاق‌ولاغر که موقع پخشش از خوشحالی میچسبیدیم به سقف، مثل کاراکتر گلام گالیور دوست داشتنی بود. هممونو دستگیر میکنن، من میدونم. هرچند که دیدن اینها به اندازه خرید یک جا کلیدی موزیکال مزه نمیداد. البته خیلی ها هم یادشون نرفته که اون موقع ها با پولای این شکلی خیلی چیزا میشد خرید و لازم نبود مثل دختری به نام نل یا حاج زنبور عسل دنبال قیمت ها دوید. دیدن پسر شجاع همزمان با خوردن بیسکویت های شکلدار هم که جای خودشو داشت، ولی به پای افسانه توشیشان یا 3 برادر نمیرسید. کسی نمیدونه، ولی شاید قصه دهه 60 ها قصه آقای خمیری همیشه سردرگم بود که تازه داشت یاد میگرفت 10 9 8 2 7 و 6 با 5 میشه 11 تا. آقا اجازه هلند نکن، دست و پاهامو گم نکن. از تلخی واکسن فلج اطفال گرفته تا صف نون و گاز و این که هرگز نباید میکردیم فراموش لامپ اضافی خاموش. علی کوچولو تو قصه ها نیست، مثل من و توست، اون دورا نیست، نه قهرمانه نه خیلی ترسو. هرچند که کبرا بالاخره تصمیم گرفت و ازدواج کرد، اما تصمیم کنکور و قبول شدنش اون هم در روزنامه صبح مثل دیدن این برگه ها وحشت داشت. صحنه جدایی هاپوکومار از مادر بزرگ سخت بود، اما تلخیش به قصه های دور از خانه یا همون اوشین دهه 60 ها نمیرسید. البته که با دیدن شمشاد شجاع احساس غرور می‌کردیم و با شنیدن این صدا احساس شعف. دوستان در جشن خوب شاخه های سبز و شاد، همچو گل‌های بهاری روی تان پرخنده باد. خیلی از ما دهه 60 ها علاقه زیادی به قتل اون بچه‌هایی داشتیم که با جمله آقا مشقا رو نگاه نمی‌کنین سر کلاس می‌اومدن. وقتی که زنگ آخر زنگ ورزش بود یا معلم در اثر یه حادثه ناگهانی نمی اومد، انگار دنیا رو یک جا به ما داده بودن. تردیدی هم نیست که این صدا نوید بهار رو میداد.
مثل یکی ره گذر از کوچه ها میگذرم، هر سحر از کوچه ها. آی نسیم سحری صبر کن، ما را با خود ببر از آقای حکایتی هم حکایت ها داشت برای همه دهه 60 ها. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود، روبروی بچه ها قصه گو نشسته بود، قصه گو. امروز درس چی داریم؟ درس ایرانی داریم. شما بگو ببینم، فرزند نازنینم. دهه 60 هایی که با دبرنا و منچ و دوز روزگار می‌گذراندند. قطعاً هیچ کس صدای آقای دیدنی ها رو در شب جمعه فراموش نمی‌کنه. همچنین که گل میروید به باغ به آهنگ درجه یک اون روزها. گل میروید به باغ، گل میروید با شبنم صبحگاه رخ میشوید، گل جلوه‌ای از جمال جانان. وقتی که پاهای پرتوان میرسید به داد این ناتوان، خیلی ها دلشون شوکوپارس شکلاتی میخواست. البته هنگام دیدن اجرای ماندگار رضا عطاران. پنجره را پنجره را پنجره را بگشایم، یک گل خوشگل بکنم از باغچه همسایم. اون روزایی که دهه 60 ها هفت سنگ و فوتبال با توپ دولایه بازی می‌کردند و با لیوان‌های تاشو آب می‌خوردن و حتی با یه بستنی توپی ذوق می‌کردن، هیچ وقت به خاطره شدن همه اینها فکر نمی‌کردن. وقتی که چهارشنبه سوری با این تیرها تفنگ به دست می‌گردیم، به یاد گذراندن عید با تیرکمون‌های فلزی بودیم. هرچند که دهه 60 ها همیشه در آرزوی زیزی گلو بودن برای برآوردن آرزوهاشون. زیزی گلو آسیب پاسیر برکوتا تا بتا. حالا همه اینها برای دهه 60 ها خاطره شده. نه خبری از صف برای گرفتن نون و شیر هست و نه انتظار برای پر کردن کپسول گاز. همه این نوستالژی ها برای دهه 60 ها به حسرت های عجیب تبدیل شده. حسرت های از جنس گذشت ایام خوش جوانی در کمبودها با نیمکت های 3 نفره مدرسه. مثل یک رنگین کمون هفت رنگ، سرگذشت زندگیمون رنگ رنگ. ای صمیمی ای قدیمی هم قطار، در دل شب شب نم عشقی بکار. شهر شب با مردم چشمک زنش، قصه ها ماریخته توی دامنش. ازدحام کوچه های بی کسی پر شده از یک بغل دل و پسی. این منم دل و پسه بود و نبود، از غم ای کاش ها چشمم کبود. تا به کی از آرزوهامون جدا، با تو هستم با تو مستم ای خدا. بغچه عشقم همیشه باز باز، جانمازم تشنه راز و نیاز.
هم زبونی ها اگه شیرین تره، هم دلی از هم زبونی بهتره. هم زبونی ها اگه شیرین تره،